Chiama solo ti devo fare cosa? بچه بکس 12 نه یه جای 13 مونه چه دور آوری که 13 بابا آسینی من تو بذار بریزون رو بالا بده کنم اگه خواست کنم خدا رو کنم تو بگی یه موقع من بده یه خواست کنم من بده آفرین بکش بریم بچه توضیح میدید داری چیکار می‌کنی؟ نه نگاه میکنیم نگاه این میست بابا اگه روغن نرسه بهش گرد میکنه نگاه میکنیم که لیفتش گرد کرده یا نه گرد نکرد هیچ مشکل نه آشا 300 بده من خیلی میگن اسکاتولی شی
نه چی میگم؟ 7 تا استکات بشیم. یه دونش گیر کرد. اون یکی هم بود. خب نفتو بیا. میخوایم چیکار کنیم؟ ببین آببندی هستی. ببینید. نه خواهد رد. این دانه خیست. چی بیست اون هم؟ نه. ها؟ میبینی؟ آره این رد کرد. ولی اون یکی چی؟ اونی که گفتی آره. اینا دورش درست نیست. این پایین بوده. نه ها. میبینی؟ آره. بده. حسین نوزد. وقت داخلی ضربه زدن اینا باید خیلی حواسمون باشه وقت لبه بکسمون گیر نکنه اینجا اسکالتر استکان لبه بکس کجا گیر نکنه جا اسکالتر اینجا. اینجا نگاه کن. ببینی اینجا رو؟ نکن ببینی؟ خوردهی نکن. حالا این نگاه کن. دیدی؟ چه فرقی داره با هم؟ ببین نه نگاه کن. ببین نگاه کن. سوپاب نگاه کن. بیزه که شده نگاه کن اینجا 2.5 شده لبه برداشته. ولی یه دونه‌اش نگاه کن صافه. می‌بینی؟ آره. نگاه کن یکی نگاه کن. ببین نگاه کن. مرزا بر اثر چیه؟ خشکیه؟ شیم صفر بوده. شیم که صفر باشه این حالتی میشه. این ایرادش از اولش صفر بوده شیم. از اولش که صفر بوده ماشین تو فشار بوده. باعث شده سوپاب از باز به موقع آره.